بگید خب بیت من الان توی آسانسورم دارم میرم کلاس با دوچرخم که تازه خریدم و اون زنگی که بهتون نشون دادم نمیدونم نور آسانسور خوبه ولی دلم میخواست از اینجا ببینید که چطوری دوچرخه رو میبرم با آسانسور بالا تو خونمون بعدش دور با آسانسور میام پایین از لابی میرم بیرون و میرم سر کلاس. میذاره توی آسانسور بردن و آوردنش یه کوچولو سخته. یکی دیگه از جایی که یکم برام خیلی سخته اینجاه به خاطر اینکه اینجا دراش وای نمیسته. تو باید پوش کنی، درو باز کنی، بعد یه درو با پام نگه دارم. معمولا دو چرخمو میکشم. اگه تو جاهای بیرون باشم 99% موقع ها خود مردم کمک میکنن. یعنی همیشه یه نفر درو برام نگه میداره که من با دو چرخم رد شم. او وقتی از خونه میرم هیچ کس نیست که در برام نگه داره. امروز یه چیز خیلی باحالی که وجود داره و من خیلی به خاطرش هیجان زدم خب اینه که امروز 8 آپریله و قراره بین ساعت 2 تا 4 بعد از ظهر اکلیپس بشه. اکلیپس میشه همون خورشید گرفتگی. ماه میاد جلوی خورشید کامل میگیره و چون اون ساعت اینجا روشنه در واقع کل اینجا تاریک میشه. حالا من نمیدونم چند دقیقه و ایناشو ولی یه دوتا نکته جالب بهتون میگم. یکی این که اینجا به همون ایمیل زدن و اینو گفتن، یعنی با اینکه عقب میدونستیم ولی مثلا دولت این شکلیه که به شما ایمیل میزنه و میگه که یه همچین اتفاقی داره میفته و میگه که باید از چشماتون مواظبت کنید، از عینک استفاده کنید و بقیه چیزا. دومین چیز باحالش اینه که وقتی اینجا داره اکلیپس میشه اونجا نمیشه که شمایید، به خاطر اینکه اونجا شبه و من خنگ فکر میکردم که هممون با هم دیگه اکلیپس میشیم. بعدا فهمیدم که نه بابا، اگه ما اکلیپس میشیم چون که ما روزیم ولی شما اونجا تو ایران شوید، برای همین این اکلیپس اونجا معنی نداره. خیلی عجیبه نه؟ یعنی یه واقعه خیلی خفن داره یه جا اتفاق میفته، یه گوشه از دنیا ولی اون بره دونست. و از همه باحال‌تر اینکه من آخرین اکلیپسی که یادمه فکر می‌کنم دبستان یا راهنمایی بودم، مثلا من هیچی از اکلیپس یادم نمیاد، خورشید گرفتگی. و الان خیلی هیجان زدم و اینکه من نتونستم چیز پیدا کنم اسمش چیه، عینک، ولی میخوام سعیمو بکنم که اون ساعت از کلاس بیام بیرون و براتون فیلم بگیرم. حالا بریم که بریم به سمت کلاس. میتونم کلاسمون رو نشون بدم چون که هنوز بچه ها کسی نمیدن، دو نفر اومدن ولی اینجا کلاسمونه، جایی که درس میخونیم. و اینکه امروز بین همون ساعتهایی که بهتون گفتم من از 1 تا 5 کلاس دارم، احتمالاً اجازه بگیرم که برم بیرون و ببینم میتونم اکلیپس رو چیز کنم. متاسفانه اینجا عینک نداشتن، بعد بر همین من نمیدونم، گفتن که اصلا مستقیم خورشید نگاه نکنید از این حرفا، ولی امیدوارم حداقل با دوربین گوشیم بتونم یه چیزی رو بگیرم، حتی اینکه تاریک میشه اون لحظه رو اینا امیدوارم بگیرم. پس تا ساعت 2 میبینمتون. الان هنوز کلاسمون شروع نشده ولی یکی از همکلاسیام که فکر میکنم نزدیک 70 سالشه، اسمش روزه که ما به فرانسوی بهش میگیم روز، به من گفتش که من دخترم برام از دانشگاهشون، یعنی بهشون چیز دادن. ببخشید من خیلی هول هولی و پریشون اومدم بیرون چون که خانمه دوست داشت که عینک و سری بهش برگردونم. البته خودش داده، خودش گفت برو بیرون الان که اکلیپس نشده خورشید رو ببین. هیچ وقت نمیتونی مستقیم خورشید رو نگاه کنی ولی وقتی این عینک رو بزنی برای اولین بار میتونی خورشید رو نگاه کنی و تمام جزئیاتش رو ببینی و برای من خیلی عجیبه. حالا من الان میخوام این کارو بکنم ببینم واقعا میتونم خورشید رو ببینم، دارم کور میشم. واو بچه ها واسید و ببینم شما من چجور میبینیم. من هیچی نمیبینم، خب هیچی، فقط دارم خورشید رو میبینم و به نظرم عجیبترین چیز دنیاست. میتونم خورشید رو مثل اون چیزهایی که تو فیلم ها میبینیم ببینیم. خب حالا میخوام یه کار بالتر بکنم، میخوام یه دور با لنز دوربینم خورشید رو بهتون نشون بدم، بعد میخوام یه دور اینو بذارم روش ببینم شما میتونید ببینید. من شنیدم، یعنی دیروز توی یوتیوب ویدیوهایی که میدیدم این کارو میکردن، حتی میگفتن موبایلتون رو نگیرید سمتش به خاطر اینکه به لنزتون آسیب میزنه، ولی نمیدونم چقدر راسته یا دروغه. حالا بذار بهتون نشون بدم چون که بعد سر این عینک رو برگردونم. خب بچه‌ها این خورشیدیه که الان دارید میبینید دیگه. خب حالا من میخوام سعی کنم اینو بذارم روی لنزم ببینم شما چی میبینید.
او دیدش. دقیقا این چیزیه که من دارم میبینم. میبینید؟ حالا تازه من از این یه چیز خیلی واضح‌تر میبینم. وای خیلی جذابه. برای من خیلی هیجان انگیزه. این عینکشه که فکر میکنم همه جا دیدید. عینک مخصوص اکلیپس. وای خیلی خوشحالم. برای ساعت 2 حسابی منتظرم که ببینم اکلیپس چه شکلی میشه. اوکی. الان ساعت چنده؟ الان 2:34 دقیقه است. الان اومدیم بیرون. ولی هی میخوام نگاش کنم، سعی میکنم نگاش نکنم. بیا بعد بیا برش دارم از اینجا. بعد ما از سر کلاس اومدیم بیرون که نگاه کنیم. الان تقریبا نصف خورشید، با اینکه چیزه بذار من از اینجا رد شم، الان تقریبا نصف خورشید گرفته شده، پوشونده شده روش. من که نگاه کردم بعدش میخوام به شما نشون بدم، ولی خیلی هیجان انگیزه به نظرم. خیلی اوکی. Can I borrow your glasses? Thank you. تقریبا یه هلال خیلی کوچیکی ازش گرفته شده. اوکی. بذار ببینم میتونم بهتون نشون بدم از اینجا. فکر کنم اون لحظه که بتونم بیشتر روشو بگیره میتونم بهتون اون هلالش. الان یه هلال خیلی کوچیکی ازش چیز شده. نمیدونم چقدر معلومه. اوکی. این الان عکسیه که جین دوستم گرفته، ولی نمیدونم که خوب مال من چقدر خوب شده. باز دارم سعیمو میکنم. One more glasses. Guys, do you have glasses? Extra glasses, please. Oh, Chinchana. You can take from Chinchana. یکی از بچه‌ها میگه که باید یکی از این عینک‌ها رو بذاریم روی موبایل، یکیشم بزنیم به چشممون. One person checks my phone. Okay. Yes, I can see them. ببین توی یه لحظه های خیلی خوب میشه، توی یه لحظه های میره، هی بلر میشه دورش. می‌بینی چه هلال باریکیه؟ او یک لحظه دیدیدش. یس. واو. واو بچه ها همه جا تاریک شده، نمیدونم چرا داره تو گوشی من این شکلی میفته. لعنت. واو کلیپس تموم. بله موهای بدم سیخ شده. واو اینجا ببینید چقدر تاریکه. ساعت 3:30 بعد از ظهره. خب بچه داره همه جا دوباره روز میشه. من نمیتونم با چشم خودم ببینمش، خیلی عجیبه. برایتنس گوشی دوباره داره برمیگرده، باورم نمیشه. نتونستم خیلی فیلم خوبی ازش بگیرم چون من هیچ دوربین مجهزی ندارم. یه ذره عقب جلوش که میکنی یه ذره چیز میشه. وای خیلی هیجان انگیز بود اون لحظه که همه تاریک شد، همه شروع کردن جیغ کشیدن، صدای همه از تو همه جای شهر میومد. تمام دستم یخ کرده. فکرم یه کار اشتباهی کردم چون که به انعکاسش اشتباهی توی ساختمون نگاه کردم و چشم داره کور میشه. وای باورم نمیشه که همه این اتفاقات توی چند دقیقه افتاد. بچه ها الان ساعت 3:35 همه رفتن سر کلاس و فکر کنم من دیگه کم کم باید برم چون که دیگه داره خورشید برمیگرده. اومد بیرون و ولی خیلی تجربه عجیبی بود و هنوزم دستم یخ کردم. Oh, this is my friend. Cynthia. من برم سر کلاس میبینمتون. خب بچه ها کلاسم تموم شد. الان سوار دوچرخه‌ام شدم که برم خونه. هوا رو میبینید چقدر صافه، تازه یه ذره بادم داره میاد. همه چی مثل یه روز عادی شده، مثل یه عصر عادی، انگار نه انگار که این اتفاقا 2 ساعت پیش افتاد. خیلی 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 برام جالب بود، خیلی هیجان انگیز بود. خیلی خوشحالم که این جایی از کره زمین بودم که میتونستم این اکلیپس رو تجربه کنم، چون واقعا یادم نمیاد آخرین بار کلاس چندم بودم که خورشید گرفتگی رو دیدم. الانم سوار دوچرخه‌ام شدم و فکر می‌کنم یکی از بهترین لحظه‌هام اینه که با
دوچرخه میرم خونه و میام. من عاشق دوچرخه سواریم. یه ذره امکاناتم سخته که براتون فیلم بگیرم، ولی سعی میکنم یه ذره از راهمو که دارم به سمت خونه میرم بهتون نشون بدم، مخصوصا وقتی که از کنار یه دانشگاه خیلی قشنگ، دانشگاه مگیل، وقتی رد میشم احساس میکنم که میرم توی یه تیکه از این فیلمای هالیوودی که خیلی قشنگ و خاصن. اگه ویدیومو دوست داشتید لایک کنید، نظراتتون رو بهم بگید، حتما کامنتاتون رو میخونم. مرسی که تا اینجا دیدید. امیدوارم که اونقدری که به من خوش گذشته و هیجان وارد شده به شما هم وارد شده باشه. دوستتون دارم، فعلا.